آی قصه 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 نون و پنیر و پسته. کوچولوهای گلم سلام. قصه ای که امروز میخوام براتون تعریف کنم قصه خرگوش دانا و شیر بدجنسه. روزی روزگاری توی جنگل زیبا یه شیر عصبانی و بداخلاقی زندگی میکرد. اون شیر پادشاه جنگل بود و هر روز حیوانای زیادی رو شکار میکرد تا بخورتشون. به خاطر همین همه حیوانای جنگل ازش میترسیدند. یه روزی همه حیوانای جنگل جمع شدن و یه جلسه تشکیل دادن که شاید بتونن یه راه حلی پیدا کنن و دست شیر بدجنس راحت بشن. بین اون حیوانا یه خرگوش پیر و خیلی دانایی بود. خرگوشه یه راه حلی پیشنهاد داد که همه حیوانا ازش استقبال کردن و خیلی خوششون اومد. بعدش قرار شد که اون کارو انجام بدن. همه حیوانا جمع شدن و رفتن پیش آقا شیره. برگشتن گفتن ما هر روز از بین خودمون یکی رو انتخاب میکنیم و به عنوان غذا میفرستیم برای شما. شیر موقعی که اینو شنید خوشحال شد و قبول کرد. فردای اون روز خرگوش قصه ما تصمیم گرفت که خودش به عنوان طعمه پیش شیر بره، ولی موقعی که قرار بود بره یه خورده طولش داد، دیر رفت پیش شیره. وقتی رسید پیش شیره، شیره خیلی عصبانی و ناراحت بود که چرا انقدر خرگوش دیر کرده و برگشت گفت من این همه گرسنه اینجا نشستم، چرا انقدر دیر اومدی؟ خرگوش گفت میدونی چی شده؟ آقا شیره، موقعی که من داشتم میومدم سر راه یه شیر دیگه دیدم، اون نذاشت که من بیام پیش شما. شما حتما باید بیاین اون شیر رو ببینین، اون شیر خیلی قویه. شیره گفت یعنی از منم قوی تره؟ گفت نمیدونم، ولی شما باید بیاین اون شیر رو ببینید. خرگوش و شیر راه افتادن، رفتن و رفتن تا توی جنگل به یه دونه چاه عمیق و پر آبی رسیدن. خرگوش به شیره گفت توی چاه رو نگاه کن، اون شیر توی اون چاه زندگی میکنه. وقتی که آقا شیره توی چاه رو نگاه کرد، عکس خودش رو دید که توی آب افتاده. شیر فکر کرد یه شیر دیگه اونجاست، پرید توی چاه تا بخواد با اون شیره دعوا کنه یا اون شیر رو از بین ببره. موقعی که پرید توی آب تازه فهمید که داستان چیه. دست و پا زد و دست و پا زد و همونجا توی اون چاه موند و خفه شد. و دیگه بعد از اون روز همه حیوانای جنگل به خوبی و خوشی در کنار هم زندگی کردند. بچه‌های گلم، نتیجه‌ای که ما از این قصه میتونیم بگیریم اینه که همیشه عقل و خرد از قدرت و زور قوی تره و بهتر میتونه به ما کمک کنه. امیدوارم که از قصه امروز لذت برده باشین. همتون رو به خدای مهربون میسپارم. خدا نگهدار.